تولشون یان میرزا کوچک خان. میرزا اچای جیمون یان کاراکتر. ویشه مبارزه یان تولشون افکت ان نظامی حرکت. دمه همراه بماندن. تولشون یان میرزا کوچک خان. میرزا اچای جیمون یان کاراکتر. ویشه مبارزه یان تولشون افکت ان نظامی حرکت. تولشون نویابرم مانگی اخنروش میرزا کوچک خان جنگلی شهادتی سالگاردشه. میرزا یونیس مشهور به میرزا کوچک خان جنگلی ای 1808 سالی اکتیابرم مانگی 12 رش شهرده موکوبه. او ایرون ده ملتچیتی اکتیویست یعن ایرون ده کنستیتوسیه انقلاب دوره ده چپ یا ان صلح حرکتی مبارز به. آن برنامه ده پیدمون شمنی ده میرزا کوچک خان جنگلی یعن اچای حرکتی اشنو بکمون. دمه همراه بماندن. یونیس مشهور به میرزا کوچک خان اشته هردانتی یعن جوونتی دوره رش شهرده دوونیشه. ایرونی وضعیت تچای جیمونی روی دهش کاردشی. مظفرالدین شاه دوره که پوچو خصبه یعن اولک اختیاری به عین و دوله اسپاردیشه. ظلم و ستم کواتین کالی به وجه وضعیتون خلقیتی روزون سبب بین به وضعیت ده میرزا کوچک خان ده چند کس دینی خادیمون گرده کرده. دینی خادیمون گروه تشکیل کرده شپشوان شه سلاح به دستگتشونه ایان مسلح بین. اول تولیشون آرشه ایان ده تولشه خلقی می بریزون کمگتی ده اوروسون انگلیسیون ایان اهریمنی قوونزی جنگ کردشه. تولیشون دوبه میرزا جیمونی اخونه لحظه اچای پش دادن ماندین ایان ایرونی کو میدوفیا کاردشونه. شما همراهی کو به تشکر کردم. برنامه آن بخشده برگلای تاریخی کویازانون پارس دوامونکی شما نظر میرزا کوچک خان جنگلی مبارزه یعن حرکتی بارده چیچه؟ آن حرکت به شمالی تولشون یو نمونه به بزنه؟ چما برنامه کویازان جواب دایده. از نگاه تاریخی پهنه‌ای از مردمان گوناگون بوده و در کنار پهنه دیگری به نام تالش در تاریخ وجود داشته و این دو مردمان در این جغرافیا به هم پیوسته بودند، با هم همکاری داشتند، با هم خویشاوندی داشتند، چه گیل‌ها که در جلگه بودند و چه تالشی‌ها که در دامنه و کوههای تالش ماندند، هر دو به هم نیازمند بودند و جغرافیا و ژئوپلیتیک گیل‌ها و تالشی‌ها در تاریخ ایران به دلیل جغرافیای همسان مشترک بوده. بنابراین اگر تهدیدی از نیروهای بیگانه و دشمنان می شده، سازداری است یا طبیعی است که این تهدید متوجه هر دو مردمان می شده و هر دو می بایست با هم همکاری و همداستانی داشته باشند. بنابراین در جنبش میرزا کوچک خان و در جنبش جنگل ما همچنان شاهد آن هستیم که تالشی ها هم همسو، همداستان و همدوش با میرزا کوچک خان در نبرد با قوای بیگانه همکاری داشتند. ما می‌دانیم که تالشی ها در جنگ های ایران و روس 100 سال پیش از آن
یعنی در 1806 تا 1828 جانانه جنگیدند و جانانه از تالش ایران دفاع کردند تا لنکران و تا سالیان و تا بالاتر از آن نزدیکی های باکو و دشت مغان جنگیدند تا این منطقه در درون سرزمین ایرانی بماند. اینها در جنگ های ایران و روس همدوش با خانات گیلان و دیگر خانات می جنگیدند تا دشمن هرگز به این پهنه پا نگذارد. بنابراین در جنبش جنگل تالشان هم به دلیل همسایگی جغرافیایی، هم به دلیل همبستگی و همسویی‌های مشترک طبیعی میبایست تأثیر پذیرفته و همکاری میکردند. ما از همان روزهای نخست خیزش میرزا کوچک خان شاهد آن هستیم که تالشی ها هم به پا خواستند. یکی از مهمترین چهره های تالشی که همدوش با میرزا کوچک خان جنگلی بود، حسن خان تالشی آریانی بود که بزرگ خاندان آریان رو رهبری میکرد و سرکرده بزرگی از تالشان در این پهنه بود. او بود که میرزا کوچک را از نظر نظامی تقویت میکرد. او بود که سلاح میداد. او بود که اسبان آماده رزم رو به او میداد. البته او تنها نبود، دیگرانی هم بودند، اما سهم تالشی ها در جنبش جنگل بسیار بسیار بزرگ و بسیار ارزشمند هست. حتی از لحاظ مالی، آذوقه و خوراک تالشی ها سرآمد جنبش جنگل بودن. به واسطه مرزهای جغرافیایی هم خوب می توانستند که به جنبش جنگل کمک برسانند و به آنها پناه بدهند. اما یک نکته بسیار مهم است و آن این که اینها در واقع در جنبش به هم تنیده شده بودند. هنگامی که میرزا کوچک خان جنگلی در مسیر راه و پس از جمهوری گیلان متوجه شد که بلشویک ها و جناح چپ یعنی حیدر اموغلی و خانو قربان و دیگران دارند راه دیگری رو میروند، آنها رو از جنبش جنگل طرد میکنه. تکرار میکنم، هنگامی که میرزا کوچک خان جنگلی پس از اعلام جمهوری گیلان متوجه میشه که جناح چپ به رهبری حیدر اموغلی و خانو قربان و دیگران دارن مسیر دیگری رو میپیمانند و جنبش جنگل رو از هدف آزادی خواهانه و در واقع ایران دوستانه جدا میکنند، میرزا کوچک هم راه خودش رو جدا میکنه و اینجا هم این تالشی ها هستند که در کنار میرزا کوچک خان با حیدر اموغلی می جنگند. تالشی ها بودند که به رهبری حسن خان آریانی و تالشی در کنار میرزا کوچک کمیته مشترک سیاسی حیدر اموغلی رو منحل می کنند و آنها رو یک به یک دستگیر می کنند. اما این پایان کار نیست. عزیز تماشاکن، شمانان اشتراک بکنن یعنی اشتن نظر با وطن که طولشون وظیفه میرزا کوچک خان جنگلی نومده انقلاب بده چیچ به. دعوت کردم ببیندن یعنی بمستن که فومنات منطقه طولشون خصوصا آلیان جون وظیفه آن انقلاب بده چیچ به. دعوت کردم تماشا بکنن. جنبش جنگل در تحولات تاریخ معاصر ایران اهمیت فراوان دارد. اهداف عمده این جنبش مسلحانه و انقلابی مبارزه با استبداد داخلی و استعمار خارجی عنوان شده بود. با وجود اینکه میرزا کوچک خان سمبل رهبری این جنبش شناخته می شود،
افراد، گروه‌ها و اقوام دیگری نیز در این جریان فعال بودند. از جمله این اقوام تالشان و خصوصاً تالش‌های ایل آلیان بودند که در تشکیلات جنبش نقشی پررنگ و مهم بر عهده داشتند. با آغاز مبارزات جنگلی‌ها، حسن خان آلیانی معروف به معین الرایا رئیس ایل آلیان به پیشنهاد اتحاد میرزا پاسخ مثبت داد و وارد تشکیلات جنگل شد و ایل خود را نیز به خدمت جنبش درآورد. آلیانی‌ها با توان رزمی بالا و اقتصاد خودکفای ناشی از پیشی دامداری کمک فراوانی به جنبش مسلحانه نمودند. علاوه بر آن، به استناد برخی منابع، جغرافیای طبیعی آلیان در آن روزها محلی مناسب برای استقرار یک جنبش چریکی محسوب می‌شد و جنگلی‌ها با انتخاب این نقطه به عنوان سنگر اصلی مبارزه وضعیت خود را از نظر جنگی بهبود بخشیدند. نقش و کارکرد تالشان آلیان پس از جدایی حاج احمد کسمایی از صف جنگلی‌ها پررنگتر نیز شد. پس از حاج احمد بود که آلیان به یگانه پایگاه جنگلی‌ها تبدیل شد و امارت حسن خان آلیانی در زیده آلیان به مرکز اصلی تصمیم‌گیری‌های سیاسی و نظامی جنبش بدل گشت. با آمدن سردار سپه رضاخان به گیلان و تحمیل شکست‌های پی در پی به جنگلی‌ها، آلیان به آخرین نقطه و پناهگاه کوچکخان تبدیل شد و یاران آلیانیش نیز از آخرین کسانی بودند که در کنار وی به جا ماندند. در آن روزها میرزا مخفیانه در پناه آلیانی‌ها در مخفیگاه میزیست و نهایتاً فرار غیر منتظره او به سمت ارتفاعات گیلوان مرگی تراژیک برای او رقم زد. این در حالی بود که میرزا نعمت الله خان آلیانی داماد حسن خان برای دفاع از او خود را آماج گلوله دشمنان قرار داد و جان باخت. اما این جانفشانی او نیز باعث نشد که سردار جنگل از مرگ رهایی یابد و عاقبت نیز در 11 آذر 1300 هجری شمسی در گردنه گیلوان بر اثر سرما از پای درآمد و فدای آرمان آزادی وطن شد. عزیز تماشاکان، شما دقتی کو به تشکر کردم. ایان دعوت کردم که به آن هفته برنامه واجنی باخشیان تماشا بکنم. دگله جریان سیاسی و نظامی مهمی که تالشون در تاریخ معاصر ایران ایکو تأثیر داشته ایل مشروطه و ایل نهضت جنگل. دومین جریان سیاسی که تالش شدیدک و نقش دارین نهضت جنگل و به رهبری میرزا کوچکخان جنگلی. نهضت در سال 1294 وارد عرصه مبارزه و تا سال 1300 هم ادامه پیدا کرده شد. نقشی که تالشه در نهضت داریم بسیار مهمه. تالش‌های گیل آلیان به رهبری حسن خان آلیانی در نهضت حضور بسیار فعالشون داشتن. علاوه بر چه حسن خان آلیانی که کسی که رئیس ایلا مردم ایلش تنشنی به عنوان نیروی نظامی در اختیار نهضت جنگل قرار داشته و به مدت 7 سال در کنار میرزا جریانش رهبری کرده. یکی از نقش‌های مهمی که حسن خان آلیانی به خصوص بعد از جدایی حاج احمد کسمایی از نهضت جنگل داری تأمین مالی نهضت آگاه بیشتر به وسیله دامداران ایل آلیان تأمین بی. از دیگر نقش‌های ایل آلیان حسن خان آلیانی و مردم تالش آلیان استقرار نیروهای جنگل در جنگل‌ها و کوههای منطقه تالش آلیان بود که به مدت تقریباً 7 سال نهضت جنگل در جنگل‌ها و کوههای آلیان مستقر بود و آن منطقه به عنوان یکی از مناطق مهم جنگی شناخته بیم. اما موضوع مهمی که وجود داره حسن خان آلیانی از جمله رهبرانی است که در منابع خیلی کمتر درباره چه صحبت کردن و نقش چشنی خیلی کمترشون بیان کردن و از طرفی هم نقش خود آلیانیون و تالشون در نهضت هم خیلی کمترشون بازتاب دو در منابعی که مورخان نهضت جنگلشون نوشتن.
حرمتنا تماشا کن این همیشه لغه همرون امروزنا برنامه در به چوکا انفورماسیون مسمونه میرزا کوچکخان جنگلی بارده شما فیک این نظر چشم کردمون شما بزنیون ده مساج صدو یا ان ویدیو اشتر فیکون ببغندن بمانو تالیش اینترنشنال تیوی یوتیوب اینستاگرام تویتر تلگرام تیک توک این فیسبوک صفحه اون ده آبونه ببندن تو بجو برنامه شما نیاسپارده بگیره خدا حافظ